کتاب تولد اسرائیل، به قدرت رسیدن نازیها در آلمان. در بخش قبلی گفتیم که از فاصله قریب به 50 سالی که از نخستین گردهمایی صهیونیست‌ها در کشور سوئیس در سالهای پایانی قرن 19 تا نهایتاً سال 1948 که کشور اسرائیل متولد می شود، در طی این قریب به نیم قرن تحولات مهمی در فلسطین و اروپا اتفاق افتاد. از جمله و یکی از مهمترین این تحولات که در دهه 1930 یعنی قریب به 2 دهه مانده به وجود آمدن کشور اسرائیل، ظهور و به قدرت رسیدن نازیها در آلمان بود. به قدرت رسیدن نازیها و ضد یهودیت عمیق و گسترده‌ای که به دنبال آن در آلمان به راه افتاد، نه توطئه‌ای از جانب مخالفین اعراب و مسلمانان بود و نه اساساً ظهور فاشیسم در آلمان یک توطئه مرموز و پیچیده از جانب صهیونیست‌ها بود، آنگونه که خیلی‌ها در ایران باور دارند و تبلیغ می‌کنند. ظهور فاشیسم و راست رادیکال و افراطی یکی از موضوعات پیچیده جامعه شناختی علوم سیاسی است. تقلیل آن به توطئه مرموز از جانب شماری از آلمانی‌ها به همراه شماری از یهودی‌ها و صهیونیست‌ها نفی تمام و کمال صورت مسئله است. جریان سیاسی و اجتماعی پیچیده‌ای که ما آن را به نام فاشیسم می‌شناسیم، معلول شرایط دشوار سیاسی، اجتماعی و اقتصادی کشور آلمان بود. چه شرایط آن کشور قبل از وقوع جنگ جهانی اول در سال 1914 و چه در سالهای بعد از جنگ، یعنی جنگ جهانی اول. از مؤلفه ها، شاخصه ها، تحلیل ها و تبیین های اقتصادی، سیاسی و اجتماعی که بگذریم، یک سری آمار و اعداد و ارقام هستند که لختی تأمل بر روی آنها مطالب زیادی را در معرض دیدگان هر مشاهده‌گری در خصوص جامعه آلمان مقارن با ظهور فاشیسم قرار می‌دهد. یکی از این دست نمونه‌ها شمار ترورهای سیاسی در سالهای بعد از جنگ جهانی اول است. در فاصله 1918 که جنگ جهانی اول تمام می شود تا 1925 تروریست‌ها و گروه‌هایی که در مجموع در طیف راست رادیکال یا راست افراطی قرار می گرفتند، بیش از 300 متفکر، صاحب نظر، نویسنده، روزنامه‌نگار و چهره‌های سیاسی لیبرال و چپ را در آلمان ترور کردند. آنچه از این هولناکتر بود بی‌تفاوتی حاکمیت آلمان، یعنی مجموعه حاکمیت و قوه قضایی آن کشور در قبال این حجم گسترده خشونت سیاسی از سوی محافظه‌کاران یا راست‌های افراطی بود. بعد دیگر راست افراطی در تبلیغات شدید و گستردهشان علیه یهودی‌ها بود. همانطور که پیشتر اشاره داشتیم، در آلمان بعد از جنگ جهانی اول ضد یهودیت
به تدریج بدل به یک جریان نیرومند سیاسی و اجتماعی شده بود. حرف اساسی راست افراطی هم در مجموع آن بود که یهودی‌ها عامل نابسامانی‌های اقتصادی و اجتماعی کشور بلکه کل اروپا هستند. آنتیسمیتیسم البته نه پدیده جدیدی بود و نه نازی‌ها در دهه 1920 آن را اختراع کرده بودند. اما هنر نازی‌ها، هنر در گیومه، آن بود که به ضد یهودیت یا به آنتیسمیتیسم یک بعد بسیار جدید بخشیدند. این بعد عبارت بود از اشاعه این نظریه که یک توطئه بزرگ از سوی یهودی‌ها نه تنها علیه ملت بزرگ آلمان بلکه علیه سایر کشورهای اروپا برای به دست گرفتن قدرت در کشورهای اروپایی و سرانجام کل قاره اروپا توسط یهودی‌ها طراحی شده است. این یک بعد تفکر نازی‌ها علیه یهودی‌ها بود. بعد دیگر باز می‌گشت به همان رسومات فکری تاریخی که در اروپا نسبت به یهودی‌ها وجود داشت. اینکه یهودی‌ها یک مش مردمانی مالپرست، گداصفت، نزولخوار، طماع، توطئه‌گر، منافق و بیوطن هستند که به دلیل نژاد پست و حقیری که دارند نه ریشه و تمدنی دارند و نه از اصل و نسبی برخوردارند، نه چیزی به نام خاک، وطن، پرچم، میهن و وطن پرستی برایشان مطرح است و نه نسبت به هم میهنان و هموطنان غیر یهودیشان احساس تعهدی دارند. به اقتضاء منافعشان با هر قدرت خارجی و دشمنان کشوری که در آن ساکن هستند روی هم می‌ریزند و علیه کشور و آب و خاکی که در آن زندگی می‌کنند توطئه و خرابکاری می‌کنند. بنابراین اقدام نازی‌ها در به تصویب رسانیدن قانون سلب تابعیت آلمان از یهودی‌ها که در بخش قبلی به آن اشاره داشتیم نه تنها عملی غیر اخلاقی، غیر انسانی و ظالمانه نبود، بلکه برعکس عملی بود از روی صداقت و میهن پرستی. به تدریج که قدرت نازی‌ها بیشتر میشد، تعرض و مقابلهشان، بغض، کینه و نفرتشان هم نسبت به یهودی‌ها افزایش می‌یافت. اما قبل از عاقبت کار یهودی‌ها در آلمان نازی بگذارید اشاره بنماییم به رفتار نازی‌ها با سایر مخالفین، با سایر گروه‌ها و جریاناتی که از سوی قدرت جدیدی که در آلمان ظاهر شده بود به عنوان دشمن توصیف می‌شدند. دشمنان عبارت بودند از کلیسا و مسیحیت. اگرچه همانند یهودی‌ها دشمن اعلام نشده بودند، اما نازی‌ها هیچ حال و حوصله و تحملی برای کلیسا و افکار و اندیشه‌های جهان وطنی مسیحیت نداشتند. نخستین تضاد بنیادی هیتلر و رهبران حزب ناسیونال سوسیالیسم، یعنی همان حزب نازی حاکم بر آلمان، با اعتقاد جهان وطنی مسیحیت بود. کلیسا هر اعتقادی داشت، اساس نگاه آن به انسانها به عنوان موجوداتی برابر بود. هیچ یک از آموزه‌های کلیسا رسما در جهت تبعیض و برتری یک نژاد علیه نژاد دیگر نبود، اما از نظر رهبران نازی آلمان نژاد و خون پاک آریایی بالاتر از همه نژادها و ملیت‌ها بود.
شعار معروف نازی ها از اوائل ظهور و قدرت گرفتنشان عبارت مشهور بود که در زبان آلمانی به آن میگفتند دوچه زیند اوبر آلس، آلمانی ها بالاتر از همه هستند. اعتقاد بر افضل بودن یک نژاد به نام نژاد آلمان، نژاد ژرمن، مغایر با جهانبینی بنیادی مسیحیت قرار می گرفت. کلیسا اجازه میداد تا ملت‌ها و نژادهای دیگر که از نظر نازی‌های نژاد پرست نژادهای پست به شمار می آمدند به آیین مسیحیت درآیند و وقتی به آیین مسیحیت در می آمدند با نژاد برتر آریایی یکسان تلقی می شدند. از دید کلیسا اشکال بزرگ مسیحیت از نظر رهبران آلمان آن بود که باعث آلودگی نژاد پاک و برتر آریایی آلمانی با نژادهای دیگر میشد. این تضاد لاینحل بود و هیچ کلیسایی نمیتوانست مجوز برتری نژادی برای آلمانی ها صادر نماید. بنابراین آنقدرها طول نکشید که هیتلر و رهبران نازی رو در روی کلیسا قرار گرفتند. در سال 1933 که نازی ها هنوز خیلی قدرتمند نشده بودند، پیمانی با واتیکان می‌بندند که بر اساس آن کلیسای کاتولیک در آلمان از آزادی برخوردار بود. اما یک سال بعد دکتر اریک گلاسنر، رهبر یکی از تشکیلات نیرومند کلیسای کاتولیک آلمان، به دستور مقامات امنیتی نازی به قتل میرسد. چند ماه بعد شماری از فعالین مذهبی و کشیش‌های کاتولیک به اتهام فساد اخلاقی و مالی دستگیر و محاکمه می‌شوند. سال بعد نوبت به کلیسای پروتستان رسید، کلیسای لوتر. تمامی تشکیلات و سازمان‌های وابسته به کلیسای پروتستان با تصویب لایحه‌ای در مجلس آلمان به کنترل دولت درآمد. صدها تن از کشیش‌ها و مسئولین کلیساهای کاتولیک و پروتستان که به سیاست‌های مذهبی هیتلر اعتراض کرده بودند بازداشت و روانه زندان شدند. بعد نوبت به کمونیست‌ها، سپس نوبت به لیبرال‌ها، روشنفکران، دگراندیشان، روزنامه‌نگاران، نویسندگان، چپ‌ها و هر جریان، هر فرد، هر اندیشه و تفکری که با افکار و اندیشه‌های نازی‌ها و سیاست‌های آنان مشکل داشت و منتقد بود رسید. هزاران ناراضی دستگیر، محاکمه و روانه بازداشتگاه‌ها و اردوگاه‌های بازآموزی نازی‌ها شدند. اما دشمن اصلی از نظر هیتلر و رهبران نازی‌ها در حقیقت یهودی‌ها بودند. در ابتدا به طبع یهودی‌های خود آلمان به زیر تیغ رفتند، اما با آغاز جنگ جهانی دوم در سال 1939 و فتوحات برق‌آسای ارتش آلمان که عملاً ظرف چند هفته تمامی اروپا را توانسته بود به اشغال خود درآورد، حالا دیگر تمامی یهودی‌های اروپا عملاً اسیر و زندانی حکومت آلمان شده بودند. قبل از پرداختن به چه باید کرده آلمان با یهودی‌ها، اشاره خیلی گذرا به شکلگیری امواج و سیاست‌های ضد یهودی میبایستی بنماییم. یهودی ستیزی آلمان نازی در چندین مرحله به اجرا درآمد. به هنگام به قدرت رسیدن نازی‌ها در اواخر دهه 1920
جمعیت یهودی‌های ساکن آلمان به 600,000 تن می‌رسید. نیمی از آنان تا قبل از آغاز جنگ در سال 1939 توانستند از آلمان مهاجرت یا به تعبیر درست‌تر بگریزند. مابقی با شروع جنگ عملاً گیر افتادند و تقریباً تمامیشان از بین رفتند. به عنوان مثال نزدیک به 100,000 یهودی قبل از جنگ در برلین زندگی می‌کردند. اما پس از پایان جنگ از این تعداد 100,000 نفر چیزی در حدود 600 نفر بیشتر باقی نمانده بودند. سیاست‌های یهودی ستیزی از سال 1933 که نازی‌ها در انتخابات به قدرت رسیدند در 5 مرحله اتفاق افتاد. در مرحله نخست عبارت بود از حملات نژادپرستانه علیه اماکن، مغازه‌ها، فروشگاه‌های کوچک و بزرگ و مؤسسات مالی و تجاری یهودی‌ها. در این مرحله کالا و خدمات وابسته به یهودی‌ها تحریم و بایکوت شدند. مرحله دوم شامل وضع قوانین و مقررات معروف به قوانین نورنبرگ در سال 1935 بود که پیشتر به آن اشاره داشتیم. یعنی سلب تابعیت آلمان از یهودی‌ها. در این مرحله نه تنها تمام یهودی‌های آلمانی که یکی از والدینشان یهودی بودند دیگر شهروند و تبعی آلمان محسوب نمی شدند، بلکه حتی یهودی هایی که از پدر و مادری آلمانی و غیر یهودی زاده شده بودند اما یکی از اجدادشان یهودی می بود همچنان از حق تابعیت آلمان محروم می شدند. مرحله سوم در سال 1939 صورت گرفت. در این مرحله ظرف چند هفته نزدیک به 20,000 یهودی سرشناس و منتقد هیتلر بازداشت شدند. این مرحله در حقیقت آغاز خشونت، بازداشت و اعزام دست جمعی یهودی‌ها به بازداشتگاه‌ها و اردوگاه‌های کار اجباری می بود. تا سال 1939 یهودی‌ها اجازه داشتند پس از پرداخت مبلغی که از سوی دولت تعیین شده بود خاک آلمان را ترک کنند. در سال 1939 مالیات ترک آلمان به شدت افزایش یافت. هر فرد یا خانواده یهودی که می‌خواستند خاک آلمان را ترک کنند میبایستی عملاً تمام ثروت و اموالشان را در آلمان بر جای میگذاردند. این مرحله هم تغییر یافت و رهبران آلمان به تدریج به قریب به 300,000 آلمانی که به هنگام شروع جنگ در آلمان بودند به چشم گروگان نگاه می‌کردند. مقامات آلمانی در مذاکراتی که با رهبران یهودی‌ها در خارج از آلمان می‌کردند تقاضای 1.5 میلیارد مارک برای خروج آن 300,000 یهودی نمودند. این مذاکرات که در ژنو شروع شده بود با شروع جنگ و اشغال چکسلواکی و لهستان از سوی آلمان در سال 1939 متوقف گردید. حالا دیگر موضوع خروج 300,000 یهودی آلمانی نبود، بلکه میلیون‌ها یهودی ساکن لهستان، چکسلواکی، فرانسه، اتریش، مجارستان، اوکراین، رومانی، بلغارستان، یونان و غیره هم به اسارت نازی‌ها در آمده بودند. مرحله چهارم اندکی بعد از آغاز جنگ شروع شد.
در این مرحله ابتدا یهودی‌های آلمان و اتریش و سپس یهودی‌های سایر کشورها به گتوهایی که در لهستان ایجاد شده بود اعزام شدند. شرایط زندگی در گتوها بسیار نامطلوب بود و بسیاری از یهودی‌ها در نتیجه کم غذایی، بیماری و ضعف جسمانی از بین رفتند. شمار قابل توجه دیگری هم یا در حین فرار کشته می شدند و یا بعد از فرار و دستگیری اعدام می شدند. مرحله پنجم یا آخرین مرحله از سیاست‌های ضد یهودی نازی‌ها که عمدتاً توسط خود هیتلر طراحی شده بود، بعد از حمله به روسیه در سال 1941 یعنی در سال دوم جنگ به اجرا درآمد. این مرحله که نازی‌ها نام آن را راه حل نهایی یا پایان بخشیدن به مسئله یهودیت گذارده بودند، در حقیقت شامل کشتار دست جمعی یهودیان میشد. راه حل نهایی در حقیقت همان است که ما آن را امروزه به نام هولوکاست میشناسیم. پدیده‌ای که هر بار نام آن به میان میآید، عده‌ای بلافاصله در مقام انکار آن برمیآیند. در ایران هم این قاعده وجود دارد و عده‌ای مصر هستند که هولوکاست در عالم واقعیت اتفاق نیفتاده. به عبارت دیگر، منکرین هولوکاست معتقدند که این روایت که 6 میلیون یهودی در جریان جنگ جهانی دوم از سوی حکومت وقت آلمان از بین رفتند افسانه بوده و حقیقت ندارد. انکار کنندگان معتقدند که البته شماری از یهودی‌های ساکن اروپا در خلال جنگ جهانی دوم از بین رفتند، همچنان که بسیاری از ساکنین غیر یهودی در اروپا در جریان 4 سال جنگ و در نتیجه بمباران‌های گسترده هوایی، بیماری، کم غذایی، عملیات نظامی و حوادث مشابه دیگر از بین می‌روند. به طبع شماری از قربانیان 4 سال جنگ در اروپا یهودی بودند. بنابراین منکرین هولوکاست ضمن آنکه نفس از بین رفتن یهودی‌ها را در طول جنگ انکار نمی‌کنند، اما اولا آن را به پای مصائب عمومی و کلی دوران جنگ می‌گذارند، ثانیاً رقم تلفات یهودی‌ها را به هیچ وجه 6 میلیون نمی‌دانند. استدلال دوم منکرین هولوکاست آن است که ممکن است شماری از یهودی‌ها به دست مقامات نظامی و انتظامی آلمان در طول جنگ به دلایل مختلف از جمله تمرد، جاسوسی و غیره مجازات شده و بعضاً هم تیرباران شده باشند و یا حتی در مواردی هم شماری از یهودی‌ها ممکن است به اتهام همکاری با دشمن و سایر اقداماتی که از سوی مقامات آلمان خصمانه تلقی می شدند، مثلا احتکار مواد غذایی یا دادن آذوقه و اطلاعات به دشمن، مورد تنبیه دست جمعی از جمله کشتار دست جمعی قرار گرفته باشند. اما نکته مهم آن است که اولا این گونه اعدام‌ها و تلفات جزء طبیعت حوادث جنگ بوده و ثانیاً تعداد یهودیایی که به دلیل مجازات یا حتی انتقام کشته می‌شوند عقلاً و منطقاً نمی‌توانسته خیلی زیاد بوده باشد و حداکثر به چندین هزار تن بیشتر نمی‌رسیده. شاه بیت استدلال یا نظریه انکار کنندگان هولوکاست آن است که نازی‌ها یک سیاست مشخص، یک سیاست برنامه ریزی شده و سیستماتیک برای از بین بردن یهودی‌ها نداشتند. همه حرف آنان این است که یهودی‌هایی که در آن 4 سال جنگ کشته می‌شوند به دلیل عواملی بوده که به هر حال جزء طبیعت جنگ به حساب می‌آیند. استدلال دیگرشان آن است که حتی بالفرض هم که آلمانی‌ها می‌خواستند تا یهودی‌ها را
کلاً نابود کرده باشند، امکان کشتن و از بین بردن 6 میلیون انسان ظرف مدتی کمتر از 3 سال عملاً نمیتوانسته امکان داشته باشد. منکرین هولوکاست معتقدند که نه محل گردآوری و نگهداری 6 میلیون انسان وجود داشته، نه امکانات از بین بردن آنان و معدوم نمودن 6 میلیون انسان و بالاخره نه نیروی انسانی لازم برای همه این کارها در اختیار مقامات آلمانی بوده، با توجه به اینکه تمامی آن اتفاقات در دوران جنگ بوده، در شرایطی که آلمانی‌ها به شدت با کمبود نیروی انسانی در جبهه‌ها و صنایعشان روبرو بودند. علی‌رغم همه این استدلال‌ها، انکار کنندگان هولوکاست معتقدند که صهیونیست‌ها این داستان‌ها و این افسانه‌ها را می‌سازند تا بتوانند بهره برداری‌های سیاسی لازم را جهت تحقق اهدافشان از این داستان سرایی‌ها بنمایند. اما صهیونیست‌ها از ساختن افسانه کشتار یهودی‌ها یا هولوکاست چه اهدافی را می‌خواستند دنبال کنند؟ به زعم انکار کنندگان هولوکاست، صهیونیست‌ها چندین هدف استراتژیک از ساختن داستان هولوکاست داشتند. نخست می‌خواستند تا با ایجاد یک احساس عمیق همدردی با یهودی‌ها در میان اروپایی‌ها و آمریکایی‌ها آنان را وادار کنند که هرچه بیشتر به یهودی‌ها کمک کنند. هم اسباب مهاجرت شمار بیشتری از آنان را از اروپا به فلسطین فراهم کنند، هم به یهودی‌هایی که به فلسطین مهاجرت کرده بودند کمک کنند و از همه اساسی‌تر دولت‌های غربی را وادار کنند تا برای جبران آن جنایت با ایجاد یک کشور مستقل یهودی در فلسطین همراهی نمایند. در مرحله بعدی اهداف بلند مدت صهیونیست‌ها قرار داشتند. با به راه انداختن این داستان که 6 میلیون یهودی از بین رفته‌اند و جریحه دار ساختن عواطف و احساسات اروپایی‌ها، صهیونیست‌ها برای جبران آن مصیبت انتظار حمایت مادی و غیر مادی اروپایی‌ها را داشتند برای کشور تازه تأسیس شده یهودی. منکرین هولوکاست معتقدند که صهیونیست‌ها برای ایجاد این توهم که نازی‌ها دست به کشتار یهودی‌ها زده‌اند، تعمداً خود دست به کشتار یهودی‌ها می‌زدند و آن را به پای نازی‌ها می‌گذاشتند. این اقدام باعث می‌شد تا هم افسانه هولوکاست شکل بگیرد، هم یهودی‌های وحشت زده که باور کرده بودند آلمانی‌ها قصد نابودی آنها را دارند، با هر وسیله‌ای که پیدا می‌کردند از اروپا گریخته و خود را به فلسطین برسانند. به طبع صهیونیست‌ها امکانات لازم را برای فرار آنان از اروپا به فلسطین فراهم می‌کردند و زمانی هم که آنها وارد فلسطین می‌شدند کمک می‌کردند تا بتوانند در آنجا مستقر شده و کار کنند. منکرین هولوکاست معتقدند که صهیونیست‌ها با بهره برداری از تشکیلات و سازماندهی پیچیده‌ای که از آن برخوردار بودند و نفوذی که در مراکز قدرت سیاسی، مالی، رسانه‌ای و تصمیم گیری در کشورهای غربی داشتند، توانستند این دروغ بزرگ را سرهم کنند و بعد هم جلوی هر گونه تحقیق و تفحص مستقل در این خصوص را گرفتند. صهیونیست‌ها نه تنها توانستند جلوی هر گونه تحقیق و تفحص مستقل را در خصوص هولوکاست بگیرند، بلکه هر گونه تلاش و تقلایی در جهت تحقیق بی‌طرفانه در این خصوص را
تبدیل به عملی خلاف و مجرمانه کردند. هیچ محقق و صاحب نظر، هیچ مورخ و نویسنده حق ندارد در خصوص صحت و سقم و بود و نبود هولوکاست تحقیق کند. هر کس که در غرب در مقام تحقیق و تفحص پیرامون پدیده هولوکاست برآید، به عنوان مجرم دستگیر، محاکمه و روانه زندان می شود. همچنان که بسیاری به واسطه تحقیق در مورد هولوکاست محاکمه و محکوم شدند. اینها اساره تفکرات کسانی است که هولوکاست را افسانه و ساخته و پرداخته صهیونیست ها برای پیشبرد اهداف سیاسیشان می دانند. در ایران خودمان هم این اندیشه ها طرفداران زیادی دارد، یعنی اندیشه انکار هولوکاست. یکی از آنان جناب آقای دکتر محمود احمدی نژاد، رئیس جمهور ایران در سالهای 1384 تا 1392 است. ایشان در دوره نخست ریاست جمهوریشان به این موضوع خیلی پرداختند و 2 همایش بین المللی بزرگ برگزار کردند و از کشورهای دیگر صاحب نظران و افرادی را دعوت کردند تا نشان دهند که هولوکاست افسانه بیش نبوده و صهیونیست‌ها برای پیشبرد اهداف و مقاصد سیاسی منحوسشان آن افسانه را ساختند و بعد هم برای جلوگیری از کشف حقیقت جلوی هر تحقیق و تفحص مستقلی را گرفتند. به علاوه در تمام سخنرانی‌های رسمی سالانه‌شان آقای احمدی نژاد در اجراسیه‌های عمومی سازمان ملل گریزی هم همواره به هولوکاست و دروغ بودن آن می‌زدند. همواره هم چه ایشان و چه سایر منکرین هولوکاست در ایران مطرح کردند که اگر قضیه هولوکاست واقعیت دارد، چرا غربی‌ها نمی‌گذارند تا تحقیقات مستقلی در این خصوص صورت بگیرد؟ ما در اینجا بنای ورود به این مناقشه را نداریم. پرداختن به این مسئله که آیا هولوکاست وجود داشته یا نه، آیا 6 میلیون یهودی در جریان جنگ جهانی دوم توسط نازی‌ها نابود شده اند یا نه، موضوع مفصلی است که خیلی به کار ما مربوط نمیشه. ما فقط به ذکر چند نکته کلی بسنده میکنیم. اولا، وجود یا عدم وجود هولوکاست ارتباطی با تولد اسرائیل پیدا نمی کند. به نظر می رسد تا به اینجا روشن است که وقایع مربوط به هولوکاست که در فاصله 1941 تا 1944 اتفاق می افتد خیلی ارتباطی به آن 4000 سال تاریخ یهودیت پیدا نمی کند. تولد اسرائیل مولود تحولات تاریخی آن 4000 سال، بالاخص تحولاتی که از نیمه دوم قرن 19 برای یهودی‌ها در اروپا اتفاق افتاده است می بوده. دیدیم که نخستین یهودیایی که با عزم و اراده جدی به منظور ایجاد یک موطن یهودی از اروپا مهاجرت کرده و به فلسطین می روند، اواخر قرن 19 و اوائل قرن 20، یعنی در حدود دست کم نیم قرن قبل از واقعه هولوکاست بوده. به بیان دیگر، چه هولوکاست اتفاق می افتاد و چه نمی افتاد، مجموعه امواجی که دیدیم که چگونه از آغاز قرن 19 به راه افتاده بودند، به گونه اجتناب ناپذیر در جهت یک موطن یهودی، یک کشور یهودی بودند. کمترین نتیجه گیری که بررسی تحولات تاریخی یهودیت به دست می دهد آن است که به وجود آمدن اسرائیل بسیار جلوتر از هولوکاست رقم خورده بود. نکته دوم،
کسانی که پیدایش اسرائیل را مرتبط با هولوکاست می‌کنند، یعنی معتقدند که صهیونیست‌ها هولوکاست را اختراع کرده اند تا اسرائیل را ایجاد کنند، اساساً خیلی به تاریخ تحولات اروپا کاری ندارند. آنان نه خیلی علم و اطلاعی از 4000 سال تاریخ یهود و یهودیت دارند، نه خیلی آگاهی از تحولات اروپای قرن 19 و نه اساساً قادرند تا ارتباطی میان آن تحولات و اسباب و علل پیدایش اسرائیل برقرار نمایند. از دید آنان تولد اسرائیل صرفاً مولود توطئه جریانی مخوف، مرموز و تبهکار به نام صهیونیسم به کمک استعمار انگلستان برای ضربه زدن به مسلمانان است. صهیونیسم و استعمار اسرائیل را ایجاد می کنند و به راه انداختن افسانه هولوکاست هم بخشی از ترفند و اقدامات آن جریان بوده برای مشروعیت بخشی بیشتر به اسرائیل. بعد هم صهیونیست‌ها با نفوذ و قدرتی که در غرب دارند توانستند جلوی هر گونه تحقیق و تفحص مستقل را در این خصوص بگیرند. نکته سوم، اصولاً کسانی که هولوکاست را افسانه و دروغ میپندارند نوعاً هم ضد یهود هستند. در بهترین حالت میگویند که ما با یهودی‌ها بد نیستیم، ما با یهودی‌ها مخالفتی نداریم، بلکه با صهیونیسم به عنوان یک جریان انحرافی شیطانی مرموز ظالم مخالف هستیم. نکته سوم ما را میرساند به نکته چهارم. چرا در غرب و دقیق‌تر گفته باشیم در بسیاری از کشورهای اروپایی اجازه تحقیق در مورد هولوکاست داده نمی شود و چرا افرادی که در زمینه هولوکاست تحقیق کرده و منکر وقوع آن شده اند را مجازات می کنند؟ مگر در غرب آزادی نیست؟ چرا در غرب و در نظام لیبرال دموکراسی تحقیق و نظریه پردازی در هر زمینه‌ای از انکار حضرت باری تعالی گرفته تا مقدسترین اعتقادات دینی و اخلاقی اشکالی ندارد، چرا در مورد هولوکاست نمی شود تحقیق کرد و منع قانونی برای آن وجود دارد؟ ما خیلی زیاد شنیده ایم که مخالفین با غرب و اسرائیل در ایران میگویند که وجود آزادی و دموکراسی در غرب دروغ است و اگر واقعا در غرب آزادی اندیشه وجود می داشت اجازه می دادند تا در مورد کشتار یهودی ها هم مثل هر موضوع دیگری تحقیق و مطالعه مستقل صورت گیرد. همانطور که پیشتر اشاره داشتیم بسیاری از منکرین هولوکاست در اصل ضد یهود و ضد یهودیت هستند. ریشه قوانین و مقرراتی هم که علیه بررسی در زمینه هولوکاست در شماری از کشورهای اروپایی وضع شده در حقیقت ریشه در مسئله ضد یهودیت یا آنتیسمیتیسم و نژاد پرست بودن منکرین هولوکاست دارد. به عبارت دیگر علت مخالفت با انکار هولوکاست و مجرم شناختن آن در حقیقت به واسطه نژاد پرست بودن و ضد یهودی بودن منکرین هولوکاست است. بگذارید در این مورد بیشتر توضیح بدهیم. بعد از پایان جنگ و علم و اطلاع از کشتارهای عظیم و گسترده یهودی‌ها به دست نازی‌ها و باز شدن دروازه‌های اردوگاه‌های مرگ همچون تربرلینکا، بلسن، مایدان و آشویتس، دنیا با بهت و ناباوری پی برد که نازی‌ها چگونه یهودی‌ها را در جریان یک برنامه مشخص و با نظم و ترتیب، انضباط و دیسیپلین مشهور آلمانی از بین برده‌اند. واکنش یهودی‌ها چه بود؟ به طبع بسیاری از آنان باور نمی‌کردند که آن جنایات صورت گرفته باشد. اما به هر حال آثار و شواهد بسیاری
از جمله وجود خود اردوگاه‌ها به همراه کوره‌های آدمسوزی و سالن‌های کشتارهای دست جمعی، یهودی‌هایی که در اردوگاه‌ها بودند و هنوز فرصت از بین بردنشان نرسیده بود، اسناد و مدارک رسمی حکومتی یعنی حکومت نازی‌ها مبتنی بر برنامه منظم کشتار یهودی‌ها و بالاخره اقرار و اعتراف صدها آلمانی اعم از نظامی و غیر نظامی که در اردوگاه‌های مرگ نازی‌ها کار می‌کردند مبین آن بود که علی‌رغم غیر قابل تصور بودنش اما آن جنایات صورت گرفته بود. پرسشی که به بحث ما بیشتر مربوط می شود آن است که واکنش یهودی ستیزان در قبال آن جنایات چه بود؟ اروپایی هایی که همواره از یهودی ها متنفر بودند در مواجهه با آن جنایات چه واکنشی نشان دادند؟ آنان که قرنها بود عادت داشتند یهودی ها را مسئول همه مصیبت ها و بدبختی ها بدانند، آنان را جماعتی طماع، پست و غیره بدانند، در مواجهه با آن جنایات چه واکنشی نشان دادند؟ عقلاً و منطقاً تصور ما آن است که حتی سرسخت ترین مخالفین یهودی ها و کسانی که از یهودی ها با همه وجود همواره متنفر می بودند و آنان را جماعتی پست و منفور می دانستند و عامل همه بدبختی ها و پلیدی های بشریت تصور می کردند، با دیدن تصاویر اردوگاه های مرگ، با دیدن تصاویر هولناک یهودی ها که در آن اردوگاه ها پیدا می شدند که نوبت به مرگشان نرسیده بود و علم و آگاهی از قتل عام میلیون ها یهودی از کودک چند روزه تا پیرزن و پیرمرد مسن به خود می لرزیدند و متاسف و متألم و متأثر می شدند. تصور ما آن است که یهودی ستیزها احساس می کردند که نفرت از یهودی ها یک مسئله بود و کشتار میلیون ها نفر از آنان در کوره های آدمسوزی مسئله دیگر. تصور ما آن است که یهودی ستیزها می گفتند که به هر حال هر قدر هم که یهودی ها خبیث بودند، هر قدر هم که یهودی ها بدذات بودند، هر قدر هم که نژاد یهودی ها از اساس پست و بنیان آن فاسد بود، بالاخره جدا کردن کودکان از والدین و روانه کردن کودکان در برابر چشمان والدینشان در کوره های آدمسوزی دل آنان را به درد می آورد. اما این گونه نشد. بغض، کینه و نفرت و ضدیت علیه یهودی‌ها آنقدر ریشه‌دار بود که هولوکاست هم باعث نشد تا برخی از یهودی ستیزها به خود آیند. البته در ابتدا آنان هم شوکه شدند، آنان هم در بغض و ناباوری فرو رفتند، اما اینگونه نشد. بغض، کینه، نفرت و ضدیت علیه یهودی‌ها آنقدر ریشه‌دار بود که هولوکاست هم باعث نشد تا برخی از یهودی ستیزها به خود آیند. البته در ابتدا آنان هم شوکه شدند، آنان هم در بغض و ناباوری فرو رفتند، اما نکته جالب و عجیب آن بود که بعد از همدردی اولیه به تدریج هولوکاست، یا درست‌تر گفته باشیم تراژدی هولوکاست، از خاطرها محو شد و همان احساسات 1000 ساله نفرت از یهودی ها مجدداً برای بسیاری از یهودی ستیزها ظاهر شدند. میماند این پرسش که آنان یعنی یهودی ستیزها با آن کشتار عظیم چگونه کنار آمدند؟ به هر حال دشوار بود که با وجود سنگینی فضای هولوکاست و کشتار میلیون‌ها یهودی ستیزها با وجدان راحت و خیال آسوده کماف سابق به نفرت و دشمنی با یهودی‌ها ادامه دهند. بنابراین آنان به سمت رویکرد انکار هولوکاست رفتند. انکار هولوکاست در حقیقت پاک کردن صورت مسئله تراژدی بود.
با انکار آن یهودی ستیزها می توانستند حالا با وجدانی آسوده و بدون هیچ عذاب وجدان یا دغدغه کماکان به ابراز نفرت از یهودی ها ادامه دهند. مجموعه استدلال های یهودی ستیزها در اروپا هم کم و بیش همانهایی بودند که امروزه در جامعه خودمان صاحب نظران، نویسندگان جناح راست به کار میبرند. یعنی اینکه امکان کشتار 6 میلیون انسان در فاصله زمانی 3 الی 4 سال عملاً نمیتوانسته وجود داشته بوده باشد. آلمانی ها اساساً آن همه نیروی انسانی لازم برای کشتار 6 میلیون نفر نداشتند. محل نگهداری آن همه یهودی نمیتوانسته وجود داشته بوده باشد. خود صهیونیست ها تعمداً دست به کشتار یهودی ها میزنند تا با ایجاد ترس و وحشت در آنان باعث فرارشان از اروپا و مهاجرتشان به فلسطین شوند. ایجاد افسانه هولوکاست باعث می شود تا صهیونیست‌ها بتوانند رهبران اروپایی را وادار کنند برای جبران آن جنایات کمک به ایجاد کشور اسرائیل نمایند و در مرتبه بعدی به آن کشور خسارات بپردازند و همان مطالبی که پیشتر به آن اشاره داشتیم. در نقطه مقابل یهودی ستیزان و انکار کنندگان هولوکاست که عمدتاً در طیف محافظه‌کاران و جناح راست قرار می گرفتند، بسیاری از روشنفکران، نخبگان سیاسی، لیبرال ها، نویسندگان، فعالین چپ، صاحب نظران و متفکرین اروپایی با پرسش های اساسی پیرامون هولوکاست مواجه شده بودند. ساده ترین و در عین حال بنیادی ترین پرسشی که هولوکاست ایجاد کرده بود آن بود که چگونه آن جنایات می توانسته اتفاق افتاده بوده باشد. چگونه رهبران آلمان به همراه هزاران نفر از پرسنل نظامی و غیر نظامی دولتی آلمان می توانستند آن جنایات را انجام داده بوده باشند. چگونه ملت و تمدنی که شماری از برجسته‌ترین فلاسفه، اندیشمندان و متفکرین را در قرن 19 و 20 توانسته بوده به بشریت عرضه دارد، امکان داشته که آن همه جنایات را با نهایت خونسردی و آرامش خیال مرتکب شده بوده باشد. این پرسش ها یک وجه هولوکاست بود. وجه دیگر آن این بود که به هر حال صرف نظر از آن که اسباب و علل آن جنایات باور نکردنی چه می بودند، در عالم واقعیت هولوکاست اتفاق افتاده بوده. چه تضمینی وجود داشت، چه تضمینی وجود دارد که در آینده مشابه آن جنایات صورت نگیرد. به بیان دیگر یک مسئله این بود که آن جنایات چرا اتفاق افتاده بودند، اما به تدریج یک پرسش دیگر نیز در اروپا و در میان متفکرین شکل می گرفت، مبنی بر این که بشریت چه درسی می توانست و می بایستی از هولوکاست می گرفت. به طبع هر پاسخی که در قبال این پرسش که چرا هولوکاست اتفاق افتاده بود و اینکه چه درسی می بایستی از آن گرفت که دیگر یک چنین جنایتی تکرار نشود، مستلزم پذیرش این واقعیت بود که هولوکاست اتفاق افتاده. اگر بنابراین میشد که هولوکاست اساساً اتفاق نیفتاده بود و ساخته و پرداخته تبلیغات صهیونیست‌ها بوده، همه بحث‌های دیگر سالبه به انتفاع موضوع یا بلا موضوع می‌شدند. به عبارت دیگر اینکه 6 میلیون انسان به جرم یهودی بودن قتل عام شده بودن یک مسئله بود، اما اینکه هیچ درسی از آن جنایت عظیم گرفته نمی‌شد مسئله دیگری بود. این خیلی تأسف آور بود که به واسطه مشتی افکار و اندیشه های مغرضانه، کوتاه‌بینانه، مریض، معیوب و نژاد پرستانه ضد یهودی
امکان درس گرفتن از آن تراژدی هولناک تاریخی از بین میرفت. نخست در خود آلمان که کانون و قلب آن تراژدی بود، قانونی به تصویب رسید که انکار هولوکاست و ضدیت با یهود به عنوان یک عمل نجات پرستانه تلقی می شد و به عنوان یک تبلیغ ضد انسانی و ضد اخلاقی جرم محسوب می شد. به عبارت دیگر بحث بر سر آن نبود که چرا می شود یا نمی شود در مورد هولوکاست و اینکه آیا اساساً نسل کشی یهودی‌ها صورت گرفته بوده یا نه تحقیق نمود، بلکه بحث بر سر آن بود که انکار هولوکاست و یا تحقیق در مورد آن که آیا صورت گرفته بوده یا نه عملاً تبلیغ و اشاعه نژاد پرستی بود، چون منکرین هولوکاست در حقیقت همان ضد یهودی هایی بودند که به احساسات نژاد پرستی و نفرتشان از یهودیت یک لباس فاخر، یک لباس عوام فریب و غلط انداز تحقیق علمی بیطرفانه پوشانده بودند. و همانطور که تبلیغ نژاد پرستی و ریسیسم در قانون منع شده بود، انکار هولوکاست و اشاعه ضد یهودیت نیز قانونا منع شد. اینکه آیا ایرانیانی که هولوکاست را به مثابه دروغ بودن دموکراسی در غرب تلقی می‌کنند و این را بخش دیگری از توطئه‌های دیگر صهیونیست‌های پلید می‌شمارند، اساساً علم و اطلاعی از این بحث‌ها و موضوعات دارند یا نه، خیلی چیزی را عوض نمی‌کنند. چه اگر می‌دانند که چرا انکار هولوکاست جرم تلقی می‌شود و معذالک خود را به تجاهل می‌زنند و در عوض آن را به عنوان حجتی در جهت نبود دموکراسی و آزادی اندیشه در غرب به کار می‌برند، حکایت از افول سطح اخلاقی آنان می‌کند. اگر هم واقعا نمی‌دانند که چرا هولوکاست عملی مجرمانه در بسیاری از کشورهای اروپایی تلقی می‌شود که حکایت از عمق بیدانشیشان می‌کند. و الا جدای از انبوه اسناد، مدارک، شواهد و قرائن از اسناد رسمی حکومت آلمان گرفته تا همانطور که گفتیم اعترافات صدها تن از مقامات، مسئولین و مأمورین نظامی و غیر نظامی آلمان نازی بعد از جنگ، وجود اردوگاه‌ها و بازداشتگاه‌هایی که حکومت آلمان به منظور نگهداری و معدوم نمودن دست جمعی یهودی‌ها در خاک آلمان و در مناطق تحت اشغالش از جمله در لهستان ایجاد کرده بود، شهادت هزاران یهودی که در این اردوگاه‌ها بودند و به واسطه پایان جنگ فرصت معدوم شدنشان نمیرسد، اینکه آلمانی‌ها هر کشور و منطقه‌ای را که اشغال می‌کردند بلافاصله واحدهای گشتاپو جستجو خانه به خانه برای بازداشت و جمع‌آوری یهودی‌ها و انتقال آنان به آلمان و لهستان را آغاز می‌کردند، جدا از همه اینها هنوز یک دلیل بنیادی دیگری در خصوص نسل کشی یهودی ها وجود دارد: کسری آمار یهودی ها در شروع و پایان جنگ. میلیون ها یهودی که در بسیاری از کشورهای اروپایی تا قبل از شروع جنگ جهانی دوم زندگی می کردند، 4 سال بعد و در پایان جنگ دیگر نبودند و هرگز هم دیگر پیدا نشدند. انکار کنندگان هولوکاست نیازی به تحقیقات مفصل و پیچیده به زعم خودشان علمی و بیطرفانه درباره اینکه آیا قتل عام یهودی‌ها صورت گرفته یا نه ندارند. آنان اگر بتوانند نشان دهند که 4 تا 6 میلیون یهودی که قبل از جنگ در اروپا زندگی می کردند اما 5 سال بعدش و در پایان جنگ نبودند و تا به امروز هم پیدا نشده‌اند، چه بر سرشان رفته
و در پایان جنگ کجا بودند خیلی از مسائل روشن می شود. انکار کنندگان هولوکاست می توانند به پرسش های ساده ای از این دست جواب دهند که به عنوان مثال که در لهستان بیش از 3 میلیون نفر یهودی قبل از جنگ زندگی می کردند. 4 سال بعد نزدیک به 2.5 میلیون تن از آنان دیگر نبودند. آمار تلفات مستقیم در جنگ مشخص بود. آمار آنان که توانسته بودند فرار کنند و خود را به فلسطین، آمریکا یا جای دیگر برسانند هم کم و بیش مشخص بود و جمع همه آنان به 0.5 میلیون نفر هم نمی رسید. مابقی یعنی 2.5 میلیون یهودی ساکن ورشو، ساکن گدانسک و سایر شهرهای لهستان گم شده بودند و دیگر هم پیدا نشدند. منازل، اماکن، ساختمانها، شناسنامه‌ها، مدارس و کنیسه‌هایشان در ورشو، در بوداپست، در بوخارست، در بلاروس، در گدانسک و امثالهم همچنان بودند. اگرچه بعضا اینجا و آنجا در نتیجه جنگ و بمباران‌های هوایی صدمه دیده بودند، اما و به هر حال بودند و نشان می‌دادند که صدها هزار یهودی در این مناطق تا همین چندی پیش زندگی می‌کردند. اما ساکنین آنها دیگر نبودند و هرگز هم دیگر پیدا نشدند. آیا غیر از این بود که این 4 تا 6 میلیون یهودی که در پایان جنگ نبودند و هرگز هم پیدا نشدند، آیا غیر از این است که در کوره‌های آدمسوزی آشویتس و غیره معدوم شده بودند؟ 600,000 یهودی در خود آلمان در ابتدای 1930 زندگی می‌کردند. 300,000 تن موفق شدند تا قبل از شروع جنگ از آلمان بگریزند. در آغاز جنگ حول و حوش 300,000 تن یهودی هنوز در آلمان بودند و همونطور که پیشتر اشاره کردیم مقامات آلمانی با رهبران جامعه یهودی در ژنو مشغول مذاکره و چانه‌زنی در خصوص قیمت دریافتی برای خروج آنان از آلمان بودند که با شروع جنگ مذاکرات ناتمام ماند. بعد از پایان جنگ از آن 300,000 تن در حدود چندین هزار نفر بیشتر باقی نمانده بودند. مابقی هم هرگز همچون یهودی‌های لهستان دیگر پیدا نشدند. در کشور رومانی نزدیک به 700,000 یهودی قبل از جنگ زندگی می‌کردند. 5 سال بعدش از آن 700,000 نفر چند هزار نفر بیشتر باقی نمانده بودند. مابقی هرگز پیدا نشدند. و این آمار را میتوان شهر به شهر و کشور به کشور بررسی نمود. و در پایان از منکرین هولوکاست پرسید که آن 4 تا 6 میلیون نفر یهودی کجا هستند؟ تفاوت میان آمار یهودی‌ها قبل و بعد از جنگ بدیهی ترین پاسخ به منکرین هولوکاست است.